درخت زهر نام سروده‌ای از سروده های ویلیام بلیکه که اونو تقدیمتون میکنیم. به دوستم خشمگین شدم. به خشم گفتم خشم پایان یافت. به دشمن خشمگین شدم، اما به او چیزی نگفتم. خشم جوش زد. شب و روز آن را با آب دیدگان ترسان ترسان آب دادم و با لبخند آن را آفتاب دادم. با فریب و نیرنگ شب و روز رشد یافت و آنگاه سیب درخشانی به بار آورد. دشمن درخشش سیب را دید و دانست که از آن من است و هنگامی که شب بر قطب افکنده شد آن را از باغ من دزدید، ولی بامداد من شاد شدم. دشمن زیر درخت افتاده بود. چون او خواهم بود و او هم آنگاه مرا دوست خواهد داشت. ویلیام بلیک.